بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا سید الانبیاء و اکرم الشفعاء سیدنا ابی القاسم محمد. و علی اهل بیت الطیبین الطاهرین ثم الصلاة و السلام علی جمیع انبیاء الله و رسله و ملائکته ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. خب خدمت شما عرض شود که از من خواسته بودن عزیزان که ابعاد نهج البلاغه رو بگم. امشب نمیرسیم، عرض شود که مختصری از درس دیروز رو باید دیشب رو دنبال کنیم. انشالله که زنده باشم فردا شب به فضل خدا این بحث رو میگیم. و من گفتم دیروزم تقدیر میکنم عزیزانی که این بحث رو خوب توجه میکنم و به من تذکر میدن. بله اینم یاد داشتم میذارم اینجا که یادم نره. بله خیلی مهم است این ابعاد نهج البلاغه انشالله گفته بشه و مفید است. انشالله فردا شب انشالله یادم میمونه، حالا اگه نبود احتیاطا یه یادآوری بفرمید. بقیه بحث دیشب رو بگم براتون. خب این بود که امام علیه السلام فرمود عالم کسی است که قدر خود را بشناسد. و خلاصه گفتم خدمتتون این بحث وجوهی داشت که وجوهشم دیشب خدمتتون تا یه حدی گفته شد که خلاصه انسان قدر خودش را بدونه که انسان است، بعد خودش را بیش از واقعیت ندونه و پایین تر از واقعیت هم خودشو فکر نکنه و پی ببره چه قوایی در او هست نیست، چه شوقایی چه ذوقایی در او هست. اینو مفصل گفتم خدمتتون که انشالله مفیده. و بازم ما داریم که در همین نهج البلاغه هم داریم که آدم غیر از اینجا در جای دیگه هست که یک نفر خلاصه خودشو جایگاه خودشو باید بشناسه. رحم الله امرأ ان عرف قدره ولم يتعد طوره. خدا رحمتون کسی را که قدر خودش رو بدونه و از حدود خودش تجاوز نکنه. یه وقت ببینید که شما آدم قدر خودش رو نمیدونه، یه کارایی میکنه که دون شأن خودشه. یه وقتم نه، خودش رو بالاتر میدونه، کاری میکنه که اصلا او به این کارا یعنی هیچ راهی نداره به این کارا و این بالاتر از قدر واقعی اوست. حالا تا آخر و کفا بالمرء جهلا الا یعرف قدره. در جهل یک نفر همین بس است که قدر خودشو نشناسد. اگه قدر خودشو نشناسه این دیگه خیلی جاهله. خب بقیه درس بگم. و این من ابغض الرجال الى الله تعالی لعبد و کله الله الى نفسه. از مبغوزترین مردان، مبغوزترین بندگان، از مبغوزترین اینا کسی است که بنده است که خدا او را به خودش واگذاشته. دیشب توضیح دادم در اثر گناه و معصیت خدا او را به حال خود گذاشته. و کله الله الى نفسه ها جائرن ان قصد سبیل. اینا آدمایی هستند، این آدمایی که خدا به حال خودشون واگذاشته و آدمایی محروم از معارف، محروم از فضیلت ها، اینا میگه از میان روی دور میشوند. که در اون خطبه قبلی پریشب مفصل صحبت شد که میفرماید که خودتون وزن کنید. یکی از مباحث این بود که در افراط و تفریط نباشیم. آقا افراط و تفریط هر دوش بده. بفصل براتون عرض کردم اون قضیه چه اخلاقیون میگن نظریه وسط، اون رو هم گفتم خدمتتون. و خلاصه اعتدال در دین ما خیلی تعریف داره، خیلی زیباست، خیلی تحسین شده، تقدیر شده. شما نگاه کنید به روایات، به خود قرآن و کذالک جعلناکم امتا وسطا، امت میانه شما را قرار دادیم. خدا مثلا این بنی اسرائیل
ظلم ها کردن، خیلی بدی ها کردن و خدا هم خلاصه به اینا کیفر داد دیگه، اصلا بدترین کیفر در این دنیا خدا بهشون داد، چون که از میانه روی آمده بودن بیرون، آقا زده بودن به افراط و تفریط، هرچه دلشون میخواست بکنن. که اون آیه شریفه هست که میفرماید که اقتلوا انفسکم توبوا الی بارئکم واقتلوا انفسکم، که البته بعضی تفاسیر نوشتن که اصلا اینا همدیگر رو میکشتن، یه چیزی الان اون تفاسیر بعضیشون نوشتن، باید ببینیم چه سند داره، که یه چیزی مثلا چی بگم، مثل یک بخار غلیظ مه اومده بود که کسی کسی رو نمیدید و خلاصه هم دیگر بزدن میکشتن، به کیفر اون کارای خراب کرده بودن، پیامبر کشی کرده بودن، خیلی کارای زشت آقا، که آخرم بالاخره ما الان اومدیم امت وسط، امت میانه قرار گرفتیم، یعنی به این معنا نه زرپرستی اونها رو داریم که همش دیگه فکر من بشه پول و زر و اینا، نه اینکه بریم یه گوشه فقط عبادت بکنیم، راهب بشیم، روحانیت پیدا کنیم، نه اینطور نیست. خلاصه خیلی دین عجیبی ما داریم. ببینید آدم نمیتونه بره، نمیخواد بره راهب بشه، یه گوشه هیچ کس هم او را نبینه. ببینید که در همین اسلام یه نفر میاد در اجتماع از اون راهبا خیلی بالاتر میشه. شما یه آقای بهادینی بگید آقا چند بعد میرفت تو نمازش مسجدش نماز میخون، مردم دورش میگرفتن، جوان ها دورش میگرفتن، سوال میکردن، هزاران راهب اگه جمع میشدن یک ناخن او نمیشدن. راهب شدن هنر نداره، هنر اینه که تو این مردم باشی و خلاصه اگر فضائلی دارن که دارن، اگر ندارن از رضائل در جامعه کسب نکنی. کن فی الناس ولا تکن منهم، اگه تو مردمی که فضائل ندارن نباید رهاشون بکنیم، که تو اونا میگه باش اما ولا تکن منهم، از اونا نباش، برو تو شو، برو تو اونا. یه گوشه گرفتن آقا نه هنر نیست عزیز من، آدم بره گوشه یه کوزه آب بذاره، یه عرشبت که نون بذاره بخوره عبادت کنه، اینا هنر نیست. هنر این است که سیل جمعیت بریزن دور برش، مثل آیت الله بهجت، آیت الله بهادینی، بزرگان، عزیزان، هیچ کس از این عزیزان منزوی نشدن تا حالا. ممکنه در یک بره از زمان مثلا مصلحت بدونن، خیلی مثلا نیان تو جامعه، یه بره از زمان، یه تیکه از زمان که مصلحتی باشه. یه نفر میگه که رفتم دیدم که امام صادق سلام الله علیه توی زیر زمین چند تا پله هم میخوره تا میرسه، حالا یه زمانی بوده، حالا حضرت مصلحت دیده بوده، خب امام صادق تو مردم بود دیگه، مسجد اینقدر ازدحام میشد که یک نفر میگه ایرانی از هند رفتم سه روز اونجا بودم دستم به آقا نرسید. خب آقا 4000 نفر شاگردای ممتاز حضرت بودن، نه که 4000 نفر همه شاگردا بودن، نه 4000 تا ممتازشون بوده، اما امام یک برهه‌ای از زمان 10 روز 15 روز یه چیزی به مصلحتی دیده. راوی میگه رفتم دیدم که حضرت رفته توی زیرزمینی. شما جوانها هم به هوش باشید، هر زمان برای خودش اقتضایی داره، دنیا یکسان نیست عزیز من، زمانها یکسان نیست. خلاصه رفتم گفتم آقا چرا اینجا آخای کسی که این همه شاگرد و این همه ارسام استفاده چرا تو زیر زمین؟ فرمود که فسد الاخوان و تغییر الزمان، بعضی برادرها فاسد شدن، زمانه عوض شده، فرعیت الانفراد اسکن للفؤاد، الان تنهایی رو آرام بخشتر تشخیص دادم. حالا یه زمانی بوده کدام سپری شده گذاشته، هیچ کدام نمیتن یک گوشه ای، تمام امامان در بین مردم بودن. بله حالا حضرت رضا یه 2-3 روزی، حضرت صادق سلام الله علیه 2-3 روزی مصلحتی دیده، مصلحت پیش میاد گاهی،
بله پیش میاد، تشخیصش هم آسان نیست. بله باید تو اجتماع باشن، ید الله مع الجماعه، اصلا خدا خیر برکت رو در اجتماع دوستان امیرالمومنین قرار داده. اون در مملکت ما حیف نیست کسی از اینا جدا بشه بره یک گوشه‌ای، حیف نیست آدم این عزیزان رو نبینه. توجه کردید؟ اما یه وقت اگر رفتیم گیر کردیم جاهایی که فضائلی که الان داریم ندارن، اونجا میگه عیب نداره، اونجا هم برو، ولا تکن منهم، اما از اونا نباش. جائرن ان قصد سبیل، قصد اینجا به معنای میانه است. اقتصاد یعنی چی؟ یعنی میانه روی. لقمان به پسرش میگه وقصد فی مشیک، در مشیت میانه روی کن. اونجا مقصود از مشی حسی و غیر حسیه، یعنی یه مشی داریم که مشی حسیه. و عباد الرحمن یمشون علی الارض هونا، در سوره فرقان داریم که بندگان خدا با یک افتادگی رو زمین را میرن. یه دستن که نه، اینا مثلا قدشون عمدن میکشن، اصلا گردنشون هم هی شق میکنن این بر اون بر با تعجب نگاه میکنن. در قرآن است ولا تسعر خدک للناس، لقمان به پسرش میگه به مردم قیافه، مردم قیافه نگیر. ولا تمشی فی الارض مرحا، با تبختر رو زمین راه نرو، مثلا چقدر خودتو باید بکشی. انک لن تبلغ لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، میتونی زمین خرق پاره کنی بشکافی، یه به بلندی کوها برسی. انسان چیه؟ همچون قدش 180 سانته اینقدر میکشه که میشه 181 سانت. به یه تبختر هم نگاه میکنه، ولا تو سعر خط کلی نست، در قرآن آمده مخصوصا برای مردم قیافه نگیری. و عباد الرحمن یمشون علی الارض هونا، اینا با افتاده حالی رو زمین راه میرن. توجه کردید؟ این مشی حسیه، یعنی راه هم که میرن خیلی سرشون بالا نمیگیرن، پوز نمیدن، تبختر ندارن. یه مشی معنوی داریم، وقصد فی مشیک، یعنی چی؟ یعنی هم درست را برو در مشی حسی و هم در زندگیت میانه رو باش. خرج میکنی میانه رو باش، دوست میخوای بگیری میانه رو باش. آقا ما دشمن دوست در تمام اینا باید میانه رو باش. تو همین نهج البلاغه داره، اذا احببت فاحبب حونما، وقتی کسی دوست میداری یه قدری اندازه نگردار. عسى ان يكون بغيظك يوما ما، ممکنه یه روز دشمنت بشه. تمام اسرار تو یه جا به یک دست به کسی نسپار، فردا یه وقت ده همه را گفت یا ازت گرو کشی کرد. بازم میفرماد اذا ابغضت فابغض حونما، اگر با کسی مخالفت دشمنی هم بکنی اندازه نگه دار. عسى ان يكون حبيبك يوما ما، ممکنه همین یه روز دوستت بشه، خجالت میکشی. ببینی چه آدم خوبی بوده، تو چه اشتباه داشتی میکردی. در دوستی در دشمنی هم باید اندازه نگه بداریم. مشک زندگی باید با قصد، یعنی با اقتصاد میانه روی همراه بشه. حالا منتها بعدن علم به قلبه میگم به این چیزا. اقتصاد به معنای میانه روی در زندگی، در تمام مراحل زندگی است. اما بعدن دیگه اسم چیز شد، مسائل مالی شد. خلاصه الان مسائل مالی پیش بیاد، درآمد یک کشور چقدر باشه، حقوق کارمندان چقدر باشه، به اینا میگن بحث اقتصادی. اقتصاد در اصل معنی میانه روی در تمام شؤون زندگی است. شیخ طوسی کتابی داره به نام الاقتصاد فی الاعتقاد. هر کس رو جلد این کتاب رو ببینه فکر میکنه که مثلا محاسبات مالی رو نوشته شیخ طوسی، نه، راجع به عقیده است. اسمش کتاب اقتصاد است. وقصد فی مشیک، لقمان به سرش میگه وقصد من صوتک، آقا صدات هم پایین بیار. بعضی ها دیدی آقا تعریف میکنن خیلی نفسگیر، بلند صحبت میکنن، خدا میدونه. گاهی وقتا الان ما نداریم، سابق بر این همسایه های داشتیم که اصلا آقا صداها خیلی بلند بود،
و ایالش حرف میزد، دعوا میکرد، تمام سیاه ها میفهمیدن. تمام میشن، ها دیشب چتون بوده مثلا. یه همسایه ما در قم داشتیم، اول انقلاب با تلویزیونش انقدر بلند باز میکرد، ما فقط تصویر تلویزیونی باز میکردیم، خبر صداهاش از خونه او میشنیدیم، خدا شاهده. یعنی تصویر باز میکردیم، صدا از خونه او میشنیدیم. خلاصه خیلی چیزا هست که باید رعایت بکنیم. بله. حالا اقتصاد اینجا بلان داره حضرت به قصد. قصد است این میادن رو یادتون باشه. توجه فرمودید؟ یه چیزی هم اینجا راجع به خطبه حضرت بگم، حقش ضایع شده. یه خطبه حضرت داره که همون خطبه حمام. اینم یه جمله ضایعش کردن. یه جمله شو. من خیلی ناراحت شدم، رفتم پیدا کردم، اونم براتون بگم خوبه. اگه دقت بکنید در اول خطبه میفرماید که فالمتقون فیها هم اهل الفضائل منطقهم الصواب و مشیهم الاقتصاد و ملبسهم الاقتصاد. حالا دقت بفرمایید، این اول خطبه متقینه. آقا فالمتقون فیها هم اهل الفضائل، متقون در دنیا اهل فضیلت ها. آقا متقون اهل فضیلت هم میدون دیگه، واقعا فضیلت بالاتر از تقوا نیست اصلا. آدم دروغ نگه، امین باشه، خائن نباشه، مال مردم رو حفظ کنه، در مواقع نماز نماز بخونه، برای خدای خودش سجده کنه، دیگه فضیلت از این بالاتر. خب بعد میفرمد منطقه همو سواب. اینا حرف بزنن درست حرف میزنن، سواب اینجا با ساده یعنی صحیح. و ملبس همو اقتصاد، چیزای میانه میپوشن، ملبس یعنی لباس، یعنی نه اینکه یک لباس مندرس ریش ریش بپوشن بیان، نه، و نه از اون برم دیبا، لباس دیبا بپوشن، تو نمیدارم اطلس بپوشن، اونم نه. اینو شارحین نهج البلاغه کم لطفی کردن، منم بچه بودم متوجه شدم از بچگی، حالا رفتم دنبالش، الحمدلله خدا را شکر که موفق برگشتیم، الان به شما هم تقدیم میکنم. انشالله اگر خوب بود منو دعا کنید، نبود تذکر بدید، من برم دوباره یه تلاش دیگه بکنم. و اون این است که آقایون اینو ملبسهم الاقتصاد به لباس حسی تطبیق کردن. حتی ابن ابی الحدیث که خیلی مرد بزرگی بوده انصافا، همین که از کتاب شبا درس میدیم، آقا مذاکره میکنیم، یعنی از امیرالمومنین درس میگیریم، به این معنا از شماها میگیریم. به هر حال عرض میشود که حتی این میگه آقا ببین یه لباسای هست که اصلا دیگه از حیز انتفاع خارج میشه، میندازن توی مزبله. ایشون میگه یه لباسایی هم هست که خیلی فاخره، خیلی زیباست. میگه نه اون لباس مزبله، نه این فاخر و دیبا، بین این دوتا یه چیزی. بقیه هم قریب به مزامین نوشتن، اما بنده روسیه دیدم که این دایره تفسیر این جمله امیرالمومنین رو تنگ گرفتن حق این جمله ادا نمیشه، که امیرالمومنین یک جملهش صرفاً مربوط به لباس باشه، با یه چیز دیگه هم باشه. آقا رفتم پیدا کردم، موفق برگشتم. عنایت بفرمید، رفتم مفردات راغب رو نگاه کردم. راغب اصفهانی خیلی مرد بزرگی بوده، لغوی بزرگی هم بوده. راغب یه مفردات نوشته برای قرآن که کلمات قرآن رو تفسیر کرده. منتها گاهی وقتا میشه به طور ضمنی برای چیز دیگه هم میشه ازش استفاده کرد. کتابی نیست که فقط عمدتا برای قرآن، برای چیز دیگه هم میشه استفاده کرد. اونجا رفتم نگاه کردم، راغب لغوی بزرگیه، نوشته ملبس به تمام شؤون زندگی اطلاق بشود. توجه کردید؟ فقط لباس پوشیدن نیست، ملبس هم الاقتصاد یعنی تمام شؤون زندگیشون با میانه روی همراهه. این از مفردات راغب پیدا کردم. من بر شما مژده باشه که اینو بالاخره این جمله امیرالمومنین تو تنگنا انداختن شارح نهج البلاغه، ما به فضل الله از این تنگنا درآوردیم. حالا اینم از این
و اما بعد از این عرض می شود که جائرن ان قصد سبیل، آقا یه نفر از میاد روی کسی که خدا او را به حال خودش به واگ بگذاره از میان روی میاد بیرون، یه عیب دیگه پیدا میکنه. وای اون چیه؟ سائرن به غیر دلیل، که این آدم که خدا او را از در خانش رانده و به حال خودش باگذاشته، یکی از صفتش این است که این در دنیا سیر میکند، کارای انجام میدهد بدون راهنما، راهنما نداره. دیشب خدمتتون عرض کردم الناس، امیرالمومنین فرمود الناس اعداء ما جهلوا، چیزی رو که نمیدونن باش دشمنن. میگم این ضرر داره، نه خب کی گفته؟ پزشکا بی خود میگن، باور کن آقا امروز مثلا این کارو نکن حرامه، چی گفته؟ آخونده گفتم بی خود گفته. بله بی چی؟ پزشک بی خود گفته، آخوندم بی خود گفته، اون یکی هم بی خود گفته. خب تو چی میشد؟ سائرن به غیر دلیل، اینجا دلیل گفتیم. یکی از عزیزان که هر شب در این مجلس قدم به چشم من میگذارن، تشمی میارن و از هنرمندان و مؤثرین در مملکت ما هستن، خدا اینا رو حفظ کنه، ایشون امر فرمودن به من توضیحی بدم و حالا خوشبختانه رسیدیم به اونجا که دلیل و راهنما عزیز من دو جوره. جوانان عزیز دقت بکنیم مخصوصا، ببین این نیست که هر کس که راهنمایی میکنه درست راهنمایی کنه. یه وقت شما راهنمایی میکنن انسان را به سوی چیزای خوب، فضیلت های خوب، آدم به سمت خوبی میره، درد جامعه را دوا میکنه، خلاصه خیره. یه وقتم نه، انسان را راهنمایی میکنن به شر. الان ببینید در قرآن مخصوصا خدا دو قسمت کرده. ببینید در قرآن نگاه کنید، ائمه را میفرماید ائمتا یدعون الى الجنه، یا الى الله، یه دستن که پیشوایانی هستن که به خدا و بهشت و رضوان انسان ها رو دعوت میکنن. یک جای قرآن داریم ائمتا یدعون الى النار، امامان آتش ما داریم در قرآن. توجه کردی؟ الان من نمیخوام تو این بحث وارد بشم، اما الان این شبکه هایی که الان در دنیا را افتادن به زبان های مختلف، حالا یه وقتایی هست اینا یه چیزای علمی میگن، یه چیز خاصی، مثلا حتی آدم میبینه ها، آدم باید همشه حق رو بگه، حتی یه بحثی علمی میکنه میبینید که مسائل اخلاقی رو کاملا توش رعایت میکنه، دیدم من. ولی یه وقتی هم که برنامه هایی ندارن، مطلب علمی توش داره ها، ولی در کنارش خدا میدونه فوق العاده افسادهای وجود داره. خدای من شاهد، این یکی از بلاهای آخر الزمانه. شما جوانان به اینا بدبین باشین، به این شبکه ها، به شبکه های خارجی. ببینید وقت میگین که فلان کس ما رو دعوت کرد در مسجد جامع ازگل که بدبین باشیم، نه گوش بدید، میخوام بگم بدبینی خوشبینی معقول، میخوام بگم تو رو خدا این جمله رو نگاه کنید، تو همین نهج البلاغه جان ما به قربان امیرالمومنین یه نسخه پیچیده خیلی به درد میخوره. میفرماید که اگر فساد بر زمانی و اهل اون غلبه کرد، کسی نسبت به اون جماعت حسن ظن داشت، این آدم فریب خورده. اگر صلاح بر زمانی و اهل اون مستولی شد، کسی سوء ظن بکند ظلم کرده. این معیار سوء ظن و حسن ظنه عزیز من. یه وقتای آدم تو گرگا گیر میکنه، حالا بگه حسن ظنه. بعضی یه تعابیر دارن، من دیدم بعضی پیر مرد و پیر زنم مثل من که منم پیرم، آقا من خیلی تعجب میکنم از اینا. مثلا من میگم فلان کس آدم خوبیه، خدا شاهده چند به سرم اومد دارم میگم، خدا شاهده میگم، میگم که بله مثلا فلان کس آدم خوبیه، همه خوبن میگن، همه خوبن،
یه قیافه عارفانه میگه، همه چرا میگه همه خوبه؟ خفاش شب خوب بود، میگرفت بچه را جلوی مادرش میکشت، داعش خوبن مثلا. آخ چه آخدم حرف زدن باید مبنا داشته. 60 سال 70 سال از عمرش گذاشته، خواجه آواز خانم ماشاءالله سجادش پهن تسبیحش، حالا داریم حرف میزنیم میگم فرنگس آدم خوبیه. بله همه خوبن. یکی دو ده من تارشت نصیحتشون کردم، گفتم درست صحبت کنید، همه خوب نیستن. چرا میگین همه خوبن؟ فکر کنی بگه همه خوبن عارف میشی، ضبطت العرفا میشی، نه معلومه خیلی جاهلی. به هر حال شما به این شبکه ها بدبین باشین، یعنی بدگمان باشین، نه اینکه بگم یعنی مخالف باشین کتاب بنویسین، نه، ببین بدبین باشین یعنی حواستون جمع باشه، به هوش باشین که اینا هیچ وقت این شبکه های خارجی خیرخواه ما نیستن. ببین حضرت عسکری سلام الله علیه یه جمله داره، اینم امشب به خاطر بسپارین، من دو جمله هم بگم بنزینم داره تمام میشه، بلنشم برم. عرض شود خدمتتون که حضرت عسکری یه جمله داره، فارسی زبانان عزیزمون، من ترجمه میکنم، اگر درست ترجمه نکنیم نمیشه. ما بعضی چیزا رو باید به فارسی واقعا بیاریم، اگه به فارسی نیاریم کسی متوجه نمیشه. آقا این نهج البلاغه ترجمه شده، چندین جا من نشون دادم به فارسی زبانان، گفتم اینجا تو چی میگی؟ گفت نمیفهمم. دیدم مترجم کوتاهی کرده، مثلا میگه که شیطان وقتی رانده شد، شیطان دیگه میفرماد صدقه ابناء الحمیه، فرزندان تعصب او را تصدیق نمودند. تو نشو. من به این خانم آقایم گفتم یعنی چی؟ یعنی چی؟ شیطان در رانده میشه، متعصبین او را تصدیق نمودند، یعنی چی؟ این باید تفسیر بشه، یعنی حرف او را عینیت دادند. تصدیق نمودن اینجا بس نیست، حرف او را عینیت دادند. اون گفت من همه را گول میزنم، فریب میدم، اینا هم فریب خوردن، حرف او درست شد. دقت کردید؟ حالا نصیحت ما به چی میگیم؟ خانم آقایون، نصیحت در فارسی به اندرز گفته می شود. فلانکس مثلا، عرضم خدمتتون که فلانکس نصیحت کرد، بیانه بهش اندرز گفت. پند و اندرز نصیحت، فارسی میشه پند. حالا من تعبیر خواب نمیگم، اگه بگم اون وقت مخالفین من میگن که ایشون در مسجد جامع ازگل مثلا یک مجمعی جمع کرده خواب میگفته اونجا. نه من از اون آدم نیستم. یه جمله فقط میخوام یادتون باشه که خواباتون رو به هر کسی نگید. خواب خیلی دقیقه، خیلی دقیقه. آدم عوام خوابو بگی بلد نیست تعبیر کنه، یا منفی میگی یا مثبت. حاشیه است، بالاخره صحبت بی حاشیه بنا شد نباشه دیگه، افت داره. مثلا خواب دیده خدا نکرده خونش آتش گرفته، میگه اخ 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 بلندش یه صدقه بذار کنار. خب نمیفهمید چه صدقه نیست اصلا. تعبیر خونه آتش گرفتن، بابا نه، من بحث تعبیر نیست، اصلا به دامنتون میخوام مثال بزنم، برکت تعبیرش. حالا مثلا خواب دیده بچه پله افتاد، صورت سازی شیطانه، حدیث داریم شیطان صوری میسازه که آدم قصه بخوره. آقا خواب دیدم که من نمیدونم مثلا بالا درخت، میگه انشالله میری مشهد مثلا. اصلا خواب به عوام نگین مطلقا، اصلا نگین هیچ وقت، یعنی به اون چه خواب رو میدونه بهش بگین دیگه. پناه بر خدا میبرم، سلامات بفرستید. نصیحت و اندرز به کسی گفتن در خواب جلوش این است که به صورت این متجلی میشه که ما روی اون آدم خاک ریختین. ای وای، ای کسی خواب ببینه به معبر مراجعه نکنه، ببین چقدر تالی. نه
اگر کسی کسی رو نصیحت کرد در صورت باطنی، در صورت عالم مثال این است که عیبای او را پوشنده، چون اگه عمل کنه به حرفش عیبش پوشیده میشه دیگه اگه عمل کنه، بنابراین روی اون خاک ریخته، یعنی عیبای او را پوشنده. حالا نگه بیشتر از این عرضه میکنم. خیلی عجیبه که تجلی نصیحت در خواب خاک ریختن روی شخصه. نگه آدم عوام خواب ببینه مثلا هزار تا آه و ناله میکنه، در صورت هیچ مهم نیست، خیلی هم خوبه. به هر حال میخوام راجع به شبکه ها بگم که گفتم بدبین باشین. حضرت عسکری میفرماد النصیحتو من العدو محال. فارسی زبانان چون که نصیحت رو معنای پند و اندرز میدونن، در ترجمه این حدیث ممکنه به اشتباه برود. عزیز من، نصیحت در اصل، ببین دستم به دامنتون، این دیگه آخرش گوش بدین، این آخر است، میگه دارم میره. ببین نصیحت در اصل به معنای کل خیرخواهیه. خیرخواهی یعنی نصیحت خیرخواهی. چون اون کسی که اندرز میده، پند میده، به اونم میگن چون خیرخواهی میکنه اصلا پند میده. پس بنابراین نصیحت رو به معنای خیرخواهی همیشه بگیریم، نه من پند اندرز از مصادیق خیرخواهی، مصداق از خیرخواهی. ممکنه دشمن آدم برای تصنب آدم پند بده، به تصنب، آه من خیلی تو رو میخوام پسر جان، چه درس نمیخونی، باریکلا پسر، هیچ اصلا دوستش هم نداره، دشمنشه ها. این ظاهرم میخواد بگه مثلا من آدم خوبیم، پند و اندرز نیست. حضرت عسکری میفرماد خیرخواهی از دشمن محال است. ببین خیرخواهی از دشمن محال است. خدا شاهد، دشمن خیرخواه نمیتونه بشه عزیز من. اینو شبکه ها بسیارشون یا دشمنن یا از دشمن با دشمن ما مربوطن، هیچ وقت دلشون به ما نسوخته، نه راهنمایان خوبی نمیشن. حالا اگر یه وقتی یه چیزی پیدا کردین که راهنمایی میکنه، شرم توش نیست، به یک رشته خاصی، به یه علم خاصی، اونم دیگه میگه ان نادر و کل معدوم. نادر مثل معدومه. بله، اینم امر اون عزیزی که به من فرموده بود، امرش امتثال کردم. پس بنابراین در هر کاری ما باید آقا راهنما داشته باشیم. عزیز من گوش بدید، چقدر بد کسی را که خدا رونده. چند تا خصوصیت داره: جائرن انقصد سبیل، اولا از میانه روی رفته کنار، سائرن به غیر دلیل، بدون راهنما داره راه میره، اصلا راهنما نداره. الله اکبر. این دعیه الى حرس دنیا عمله. اگر به منفعت دنیا دعوت شود، آقا ببین چهار اسبه میاد، بیا بریم فردا یه جاییه، یه زمینیه، یکی به یکی میگفت پول نداریم، میریم زخمی میکنیم برمیگردیم. منم یاد گرفتم، مثلا من اهل نرفا نیستم، یه اصطلاح اونجا یاد گرفتم، یه پولی میدن قولنامه میکنن فلان، طرف دیگه میمونه، گفتش پول نداریم زخمی میکنیم برمیگردیم. خلاصه تو نمیدونی چیه، بناس اتوبان بغلش رد بشه، میریم اجازه چی هم میگیریم، آقا دیگه شب خوابش نمیبره، کی بریم. الله اکبر. این دعیه الى حرس دنیا عمل، این رانده شده آقا به حرس دنیا، منافع دنیا، البته منافع دنیا در حد متوسط بریم، ایراد نداره، نه نمیگم نعوذ بالله هر که بره از خانه خود رانده شده، نه عزیز من، اینا که جز اون فکری ندارن، و الا خب معاشم لازمه، من لا معاش له میان لا معادله. و این دعیه الى حرس الاخره کسل، اگر به منافع اخروی دعوت شود سنگینی نشان میده. آقا یه دارالایتامیه، یه مقدار شما بدین. نه آقا ما ضامن نیستیم. حالا اون چی نداره نمیگه، ما ببین اینو بارها گفتم، اون چی نداره سبب انتفاع موضوعه. بابا المفلس فی امان الله، صحبت دارار داریم میکنیم، که نداره چی نداره. گفت جنازه داشتن میبردن گریه میکردن، ای خدا ای بمیرم امشب، تا برن یه جایی که نه فرش داره، نه یخچال داره، نه کولر داره، نه بخاری داره، نه میز داره، نه صندلی، جدا با
پدرش داشت میرفت گفت بابا نکن اینه ببرن خونه ما یه وقت. یه وقت دید طرف هیچی نداره. المخلص فی امان الله، اون چه داره بابا؟ آقا یه دار الایتامی درست کردیم اینجا، یه دار الایتام، یه بیمارستان. مگه ما زامنی؟ خونه ای که به چراغی که به خونه راست به مسجد حرام است. من خود بچه راه دور دارم، نمیدونم ماهی چقدر یورو میفرستم، نمیدونم اومده دلار میگفتن. هر یورو میگن دلار. الله اعلم. خلاصه اینا اصطلاحات ابناء زمانه. خلاصه هیچی، اگه دعوت کنم به یک کار اخروی آقا سنگینه نشان میده. حالا ببینم چی میشه، حالا ببینم خونه ببینم چی میشه، بس ببینم چی میشه. یه نفر میگفت یه نفر یک معامله فوق العاده سنگینی کرد. ببینید به پول امروز ما یه معامله 100 میلیارد تومانی یه شب به یکی کرد. دیگه من گفتم که شما که متمکنین چیزه، خیلی پول بود اون زمان، یه چیزی هم که جایی هست که بنده خدایی هست یه کمکی بکنید. اون نصف شب گفت به مسخره 5,000 تومانی در آورد. اینجوری کرد، من فقط اینا را دارم، اونم میخوام برم بنزین بزنم. آقا این آدم به یک قصه مبتلا شد، زندگیش زهر شد. اصلا اون نمیدید ندید که چرا مسخره میکنی؟ من این 5 تومن دارم، میام هم بنزین بذارم، برو بزن. رفته که بنزین بزنه. پناه بر خدا، استهزا چرا میکنی؟ خیلی خب، پس نشانه این آدم این است که بدون راهنما سیر میکنه. اگه به منافع دنیا دعوت شود میاد عمل میکنه. و این دعیا الی حرث و این دعیا الی حرث الاخره کسل. اگه بیاد به کار آخرت، آقا صندوق قرض حسنه درست میکنه، بیمارستان، این کسالت نشون میده. که انما عمل له واجب علیه، این مثل این که اونایی که خودش میکنه اونا داشته واجب اصلا برش. و که انما ونا فیه ساقتون انهو، مثل کارایی که درش سستی میکنه، مثل که بیمارستان میسازن اهمیت نمیده، یتیم خونه اهمیت نمیده، مثل که اینا از جردنش دیگه ساقته. همون زر و زیور که درست میکنه برش واجبه. حالا اینم بگم، برای یکی از دوستان خدا حفظش کنه، یه وقتی هم تدریس میکرد در دانشگاه، الان خیلی وقت ازش خبر ندارم، گفت رفتم خونه کسی دیدم تزیینات اتاق از قبیل تابلو که میزنم به دیوار و نمیدونم گلی که میزنم لب اتاق. آقا خیلی شرمنده من، لا اله الا الله. آدم خجالت میکشه، یک انسان یعنی اینقدر قدر خودش بیاره پایین که از یتیم خونه بود هزاران خیرات و مبررات غافل بشه و خودشو در این خلاصه کنه. ببخشید اغراق عرضه میکنم. میگفت 100 میلیارد تومان تزیینات داشت اتاقش. دیگه چیا بوده من نمیدونم دیگه، وارد نیستم. میگه بهش گفتم که به یک زبانی با بعضی خواهد آدم حرف بزنه که حرف مثلا حالیشون بشه. گفتم ماشاءالله خیلی چیزایی داری. گفت از حرف و حدیث میترسم، میتونستم تمام ساختمانم را از طلا بسازم. خب بساز. روز قیامت خدا به اینا که اهل انفاقن درجاتی میده. طرف میشه میبینه این خیلی از این بیشتر داشته ولی هیچ قدمی بر نداشته. میگه ای وای کاش برگردم به دنیا. رب ارجعونی لعلی اعمل و صالح هم فی ما ترکتا، برم گردان دیگه نمی کنم اونطور. نه کلا. میگه مگه میشه الان یه نفر از مادرش بخواد، از خدا بخواد که یه از خدا، خدایا منو یه بار دیگه به رحم مادرم برگردون. چقدر این حرف مزخرفه. اینم که در آخرت بگه من برگردم به دنیا اینقدر مزخرفه که خدا میگه کلا، لب چیزی نیست. اینها کلمتون هو قائلها، یه حرفی داره میزنه میگه بیش برگرد به آخرت. و اما اینجاش خیلی مهمه، حالا گوش بدید. اولا روز قیامت یکی از اسماش یوم الحسرت، یعنی روز حسرت.
طرفی که 100 میلیارد تن آرا چیز داشته، دکور داشته اتاقش، اونی که چیزی خیلی کمی داشته اون رفته انفاق کرده، اسمش در دیوان دوستان خدا نوشته شده، این در دیوان دشمنان خدا، یوم الحسره. بعد میگه برام گردونم که نمیشه، اما حالا یه چیز عجیب براتون بگم. از خدا بخواهیم، در شبای گذشته گفتم تو رو خدا جدی بخواهیم این بدی ها ملکه ما نشه. آقا قرآن میگه نمیشه برگردد کسی به چیز. آقا ببین یه وقت نمیشه بحث خاصیه، یعنی میگن قدرت به محال تعلق نمیگیرد، خدا بر هر امری قادره ولی یه وقت قدرت بر محال تعلق نمیگیره. یه نفر به امیرالمومنین گفت آقا یه کوه رو بدونیم که کوچکش بکنیم تو این کاسه جا میگیره، یه وقت کوچکش بکنیم میدونی یه ذره بشه بذاریم تو کاسه، یا کاسه رو خیلی بزرگ کنیم یا یعنی کوه بشه، نه این کاسه در همین حال بمونه، این کوه هم در همین حال. حضرت فرمود حازم مالا یکون، یعنی این از اوناییست که نمیشه، قدرت به محال تعلق نمیگیره. ممکنه برای خدا محال نباشد کسی برگردونه به دنیا، محال نیست برای خدا، ولی نمی کن این کار. و جالب اینجاست، این نکته در قرآن منو اسیر کرده که اگه بدی ملکه بشه من چه خاکی به سرم بکنم. می فرماید بر فرض این که ما قبول کردیم، ها نمیگه من برگردون، بر فرض این که قبول کردی برگردونیم. می فرماید ولو ردو لعادو لمانهو عنه، اگر برشونم برگردونی میرن سر همون کاری که میکردن. الان خدا صدام برگردونه بلند میشه نقدن ایران بمباران میکنه تا برگرده، شم رو برگردونن دنبال امام حسین میگرده بکشه. آقا این قرآن من نمیگم که ولو ردو، همه تون بشنوید، ولو ردو اگر برگشتن لعادو لما نهو عنه، برمیگردن به چیزی، به اون طرف چیزی که نهی شده بوده. و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین.